لور منزویه. لور تو جنگ ها لور سلحشوریم، تو گرفتاری ها لور غیوریم، ولی تو خوشی ها لور ساده دلیم. شما خودتون اینجا زندگی میکنید یا تو شهر زندگی؟ نه، ما اینجاییم. همینجا زندگی. من اینجام و حوصله زندگی تو شهرم ندارم. از ببینم گیلاسا. به به. اینجا هم گرمه، درسته طرف شما؟ به نام یزدان پاک، به نام ایران زمین، سرزمین دژهای کهن، سرشار از رازهای فراموش شده. اکنون من رهسپار خرم‌آباد شدم، شهری که قلب تپنده تاریخ لرستان است، جایی که از دل سنگ تاریخ را فریاد می‌زند. با من همراه باشید در سفری به دل دژ افسانه‌ها. پس حرکت کنیم به سوی قلعه. همین مسیر سنگ فرشی که دارم روش قدم میزنم شاید 1000 سالی که آدم‌ها ازش بالا رفتند، پادشاه، نگهبان، مسافر. امروز من و تو داریم از همین راه میریم بالا تا ببینیم این قلعه چه چیزهایی از گذشته برامون نگه داشته. خب پیش از آنکه از قلعه بگویم خواستم صدای یکی از مردمان همین دیار را بشنوید. اینجا خانه و باغ آقای مهندس مصطفی دالونده، از نسل مردمانی که ریشه در خاک دارند و در دل تاریخ. بنده مصطفی دالوند، خرم‌آباد، منطقه زیبای هرو. زیبای کجا؟ هرو. هرو. بله، هرو با دو چشمه و به روایتی که میگن 2 تا کلمه است، هر و رو. رو در زبان لری هم رودخانه است. هر هم همون خورشیده، زبان قدیم خورشید یعنی رودخانه آفتاب. یه رودخانه که پایین هست از این منطقه بالا به اسم باهر، اونجا سرچشمه میگیره، جاییه که خورشید اونجا طلوع میکنه تابستونا. و همین دلیل اسم اینو گذاشتن هرو. هرو. و این منطقه از اون بالا بره تا پایین تا قسمت نزدیک چغلبندی منطقه هروه. کلا بهش میگه منطقه هرو. این منطقه جزء خرم‌آباد؟ بله، جزء خرم‌آباد. 50 کیلومتر تا خرم‌آباد فاصله داره، 50 کیلومتر تا بروجرد، ولی جزء خرم‌آباد حساب میشه. خب مردم خرم‌آباد به چه چیزهایی بیشتر افتخار میکنند؟ خب اینجا به اصالتشون. اصالتشون؟ بله، به اصالتشون خیلی افتخار میکنم. سلام میکنم، بشین. سلام دخترم. بعد این که یکی، خب من خودم زیاد اینو قبول ندارم، ولی خب بیشتر به اصالتشونه که جز چه طایفه هستن و مثلا بزرگانشون چه کارهایی انجام دادن، بیشتر اینه. تو عروسی‌ها یا عزاها چه آیین‌های خاصی دارید؟ خب تو عزاها بیشتر مناطق طایفه نشین مال ایران بیشتر یه جورایی به هم شبیه هم. این که روز مراسم همه میان، همه شرکت میکنن و یه وظیفه میدونن، حتی کسایی که با هم مشکل دارن، و بیشتر جمعیت حالا یا برای نهار یا شام میمونن. و یه چیزی هم که از خیلی خاصه این که همه کمک میکنن در حد توانشون برای اون مراسم. یعنی جوری کسی که اگه مثلا چند هزار نفرم نهار بده آخر مراسم چیزی کم نمیاره، هیچی اضافه هم میاره. مراسم عزا. شادی یا عزا. هم شادی هم عزا. خب شادی به عنوان کادو میدن، بله، فرق میکنه، ولی تو عزا یک چی هست ما بهش میگیم پرسونه. حالا پرس همون مراسم عزا میگیم پرس، پرسونه هم همون چیزیه که به عنوان کادو یا هدیه یا کمک به عنوان که میدن به صاحب عزا.
حالا 500 تومن، 1 تومن، 2 تومن، هر کی در حد توانش. و این خاصه این. و کسی که مراسمی داره و کسی عزیزش رو دست میده، همه میمونن دورش و بهش کمک میکنن که ضرر نکنه. این چیز خاصی است که تو منطقه ما هست. مراسم عروسی هم خب کم کم داره یه سری چیا بین میره. مثلا قبلا که عروسی ها تو خونه بود و اون صفای خاص خودشو داشت، الان دیگه داره از بین میره، شده تالار و خب عروسی ها که همون رسم قدیمی که قبلا 7 شبانه روز نه دیگه نداره. نه دیگه نیست. خیلی کم به ندرت کسی مثلا تک فرزند باشه یا خیلی عزیز باشه بر خانواده‌اش که این کار انجام بده، وگرنه نه، شده تالار و یه روز و جمع میشه. اگه بخواد جای بکر اطراف خرم‌آباد رو معرفی کنی کجا رو پیشنهاد؟ خب جای بکر که خیلی کم هست، ولی جای دیدنی ما مثلا تو فروردین ما خرم‌آباد مخملکوه داره که خیلی زیباست، خیلی. بعد چی هست، پارک جنگلی خرم‌آباد هست. طرفای پل دختر طالبای پل دختر رو داریم. از به خدمت شما کلا کوههای اطراف خرم‌آباد، فروردین خیلی زیباست، ولی اردیبهشت بیشتر بالاتر از خرم‌آباد. مثلا آبشار بیشه خب دیگه کل ایران میشناسنش، آبشار نوژیان هست، اینا بیشتر اردیبهشت، اواخر فروردین و اردیبهشت اینا خیلی زیباست و دیدنیه. طرفای علیگودرز هم آبشار آب سفید هست، دریاچه گهر هست. بروجرد هم خب از اردیبهشت به بعد تا تابستون کلا چی هست اسمش یادم رفت اسمش، همیشه ما میریم هفته یه بارم. خب اینا جای دیدنیه که داره لرستان کلا، ولی خب خرم‌آباد بیشتر چون گرم هست تا فروردین، ولی اطراف خرم‌آباد که طرف آبشار بیشه باشه و این هررو و بری چی اردیبهشت به بعد خیلی زیباست. رابطه مردم با گردشگرات چطوره؟ قبلا خوب نبود. نه جا نیفتاده بود، ولی الان داره جا میفته. الان خرم‌آباد شده شهر گردشگری، خیلی هم احترام میذارن. کلا مهمان نوازی تو خون لر هست، ولی خب خرم‌آباد قبلا خوب نبودن، زیاد جا نیفتاده بود، ولی الان جا افتاده و خیلی هم تحویل میگیرن و خیلی هم خوبن و خوب برخورد میکنن با گردشگر. چیزی در رابطه با کریم خان زن میدونی؟ بله بفرمایید. اصالتا لر بوده، ولی خب اطراف ملایر بودن. از به خدمت شما از افتخارات کل لر هست، چه لر کوچیک چه لر بزرگ، و یه جورایی اون خلق و خوی لر رو موندگار کرده تو تاریخ. اگه کریم خان الان بود و حاکمیت داشت چه انتظاری ازش داشتیم؟ خب این که لر منزوی نباشه. لر منزویه. لر تو جنگ ها لر سلحشوریم، تو گرفتاری ها لر غیوریم، ولی تو خوشی ها لر ساده دلیم. شما خودتون اینجا زندگی میکنید یا تو شهر زندگی؟ نه ما اینجاییم. همینجا زندگی. من اینجا و حوصله زندگی تو شهرم ندارم. از اینجا راحت تری؟ بله، برم شهر چیکار کنم؟ اینجا همه چی هست، اینجا همه امکاناتی هست، تا دانشگاه و بیمارستان و همه چی هست. من برم شهر چیکار کنم؟ از پدر بزرگاتون درباره این منطقه چه شنیدیم؟ خب این منطقه در چه موردش؟ از همه جنگ‌های قدیم. خب یه جنگی بوده که معروف ترین جنگ بوده، جنگ با روس بوده، دولت روسیه، که تمام سران لرستان، طوایف لرستان، حالا اسم ببرم و طوایف، بله، طایفه بیرانوند هست، طایفه حسنوند هست، طایفه سگوند هست. حالا سگوند و دالوندی رو ما یه طایفه اسمش میگن باجولوند، همین یکی هستیم. بعد اینا دست به دست هم میدن و تمام جوانایی که میتونستن بجنگن رفتن و جنگیدن و روسیه رو از استان بیرون کردن. یعنی ارتش روس رو بله خب نزدیک بروجرد اومده بود. بله
در بله. دوران رضاخان بوده فکر کنم. رضاخان. بله فکر کنم رضاخان بوده قاجار بوده. حالا دقیقاً یاد اینو من نمیدونم و تحقیق نکردم ولی خب میدونم بوده و نوادگانشون هستن همون افراد غیور. داشت یه فیلم خاطره میگرد. برامون بگید از همین باغ که توش بزرگ شدی، تو همین خونه و باغ خب ازش بگید. اینو ما سال 72 اومدیم اینجا. قبلا کجا بودین؟ قبلا ما خرم‌آباد بودیم. خرم‌آباد بودیم و جنگ زده بود. اون کوچه‌مون بمبارون شد اومدیم اینجا. زمان جنگ بله. سال 64 و 65 بود اومدیم. بعد دیگه جریان پیش اومد و موندگار شدیم. و از به خدمت شما اومدیم اینجا رو ساختیم. اینجا رو که ساختیم من اون زمان سال چی بودم؟ دانشسرا بودم، کشاورزی بروجرد. اولین چیزی که زدم این گل رز بود اینجا کاشتمش. قدیمی ترین گیاهی بود اینجا زدیم، این گل رز صورتی. قدیمی ترین گل حیاته. دیگه شروع کردیم و این چمن رو آوردیم کاشتیم و چمن رو با بیل کندی. آره خود چمن رو رفتم با بیل کندم و فرغون آوردیم اینجا کاشتیمش. چون چمن اومد خودم رشتم کشاورزیه. چمن موندگار نیست زیاد. این مرغه طبیعیه. برای این کاشتمش الان چند حدود 30 خورده سال میشه 72 تا حالا درسته؟ آره. 32 سال که هستش این. بعد دیگه درخت‌ها رو زدیم و خب روستا بیشتر خوش می‌گذره. آیا قدیما هم برخورد مردم با توریست و گردشگرا به همین شکل بود یا نه؟ زمانی که قبل از من که یادم نیست که نمیدونم، اون زمان کلاً فرهنگ جوری دیگه بود. ولی تا چند سال پیش نه زیاد جالب نبود. حالا بستگی داشت کجایی باشه توریست. خارجی باشه، گردشگر داخلی باشه، گردشگر داخلی از کجا میاد، اینا خیلی براشون مهم بود. و جا نمیگم بد برخورد میکردن. کلا ما مهمون نوازی تو خون لور هست. این یه چیزیه که ولی خب جالب نبود زیاد. مثل الان نبود. حالا نمیدونم الان نگاهمون اقتصادی شده به گردشگر، شاید خوب نباشه اینم. نه اتفاقا من خودم شاید نگاهمون لذت بردم از برخورد مردم لرستان، مخصوصا خرم‌آباد. تو این یکی دو روزی که اومدم برخوردشون بسیار انسان دوستانه بوده. خیلی کلا میگم مهمون نوازی تو خونشون هست. ولی خب قبلا یه جورایی بود نمیدونم جا نیفتاده بود. توریست و گردشگر جا نیفتاده بود زیاد. حالا قدیما رودخانه ها و چشمه‌ها چطور بودن؟ خیلی حالا خشک شدن یا هنوز زنده؟ نه خشک نشدن ولی خب مثل اون موقع نیست. کمتر شدن. خیلی شاید در حد 30-40% مونده. خیلی کمتر شده. خیلی ما موقع میرفتیم و کوچیک بودیم میرفتیم همین رودخونه شنا میکردیم. چند جا نگاه میکردیم مثلا داشتیم ولی الان آبی وجود نداره کسی شنا کنه. ما الان خرم‌آباد دیدیم با درختان زیاد. آیا قدیما هم مردم درخت زیاد کاشتن نه. و خرم‌آباد بر اساس کاشت درخت و سرسبزی بود اسمش گذاشتن خرم‌آباد؟ سرسبز که بوده ولی خب یه چیزی که بوده فرهنگی که تغییر کرد. قبلا درخت میکاشتن ولی درخت غیر مثمر میکاشتن 4 تا درخت. ولی الان نه. الان بیشتر مردم باغ دارن و باغداری میکنن و خرم‌آبادی که اسمشو گذاشتن خرم‌آباد چشمه‌های زیادی داشت. آب زیاد، آب فراوان. هرچی آب همین رودخانه که اینجا رد میشه وسط خرم‌آباد عبور میکنه. یعنی هرچی آب بود بیشتری قسمت از خرم‌آباد رد میشه. خود شهر خرم‌آباد بنابر اون اسمشو گذاشتن خرم‌آباد. و آره درخت بود ولی خب بیشتر غیر مثمر بود. رابطه مردم با گردشگرا امروز چطوره؟ بعد زندگی در خرم‌آباد امروز نسبت به گذشته چه تغییری و تأثیری داشته؟ یعنی گردشگر چه تأثیری گذاشته روش؟ آره مثلا از قدیم تا الان هم گردشگرانی که اومدن تو خرم‌آباد و الان امروزه خرم‌آباد نسبت به گذشته چه تغییری نسبت به گردشگران کرده؟ خب عرض کردم اولا لازم حالا نمیگم تغییر فرهنگ نمیگم چون فرهنگ لور و خرم‌آباد فرهنگ قدیمی است. الان خب داره ثبت جهانی هم میشه از فرهنگ قدیمی است ولی خب تغییر کرده نگاهشون به گردشگر و چون بیشتر هم میاد
بیشتر گردشگر میاد سمت خرم‌آباد، به خصوص تو ماهایی که سرسبز و تا مثل اردیبهشت و فروردین. خب قطعا رو اقتصادم تاثیر داره، خیلی تاثیر داره. جاهایی بوده که مثل بام خرم‌آباد، مثل همون بیشه تا چند سال پیش حتی یه دونه مغازه توش نبود، الان خیلی مغازه زدن و این خب درآمدزایی داشته. یا رو دهکده‌های بومگردی الان ایجاد شده خیلی جاهای استان و خرم‌آباد، حالا چون ما اسم خرم‌آباد داریم حرف میزنیم، یعنی کل استان قطعاً خیلی تاثیر داشته، خیلی خیلی. مردم خرم‌آباد و هومه مشکلاتی دارند، چه چیزهایی را دوست دارند تو این منطقه، به چه چیزهایی علاقه دارند؟ خب مشکلات که مشخصه دیگه، همون نگیم بهتره، بیکاری و مشکلات اقتصادی. خب وقتی بیکاری باشه مشکلات اقتصادی هم هست. الان فکر کنم ما زمینامون رو لوله کشی کردیم و همشون آبی هن زمینا، ولی میدن دست کشاورزی که از همدان میاد و جای دیگه میاد و بیشتر سودش تو جیب دلالا میره و بیشتر مردم خب این مشکلات اقتصادی هست. ولی چیزایی که دوست دارن، حالا من متوجه نشدم به چه لحاظ چی دوسته، مثلا به لحاظ فرهنگی منظورتون هست؟ لحاظ فرهنگی. خب الان اینجا ببین، ما بچه‌ها مثلا میخوام یه فوتسال بازی بکنم، باید برن تا نزدیکای بروجه چالانچولان یا برن زاغه که یه زمین فوتسال خیلی کوچیک هم هست، یه به چی اماکن ورزشیش. بعد عرض به خدمت شما و خیلی مشکلات دیگه اینجا هست. الان بخوام بگم دوست دارم، مثلا شهرک صنعتی اینجا از چندین سال درآمدزایی آنچنانی نداره و همین زمینایی که همه آبی هن، اگه بتونه، مثلا من خودم کارمند جهاد کشاورزی ام، ولی عملا هیچ برنامه‌ای برای زمینا نداره. اگه یه برنامه خوبی باشه برای زمینا و یه کشاورزی مدرن توی زمینا بتونن راه بندازن، قطعاً سطح اقتصادی مردم میره بالاتر، بهتر میشن و هر جا هم پول باشه فراوانی میاد، پول باشه همه چی میاد. خب زندگی تو خونه با زندگی تو شهر خرم‌آباد چه فرقی با هم داره؟ اصلا نمیشه با هم مقایسهشون کرد، اصلا نمیشه مقایسه کرد. تفاوتاشو ببین، من میخوام حوصله‌ام سر میره تو خونه، یا میشینم تو حیاطم، سرسبز، باغ هست، مال خودمه، هوای تمیز. خب تو شهر باید بلندشی بری یه جایی توی پارکی بشینی، سر و صدا و نمیدونم دو نفر اونورتر رو نمیشناسی و خیلی مشکلاتی دیگه که پیش میاد. و اینجا من حتی اگه زن و بچه‌م برم بیرون، همه دور تا دورم فک و فامیل رو درجه یک همشون، فامیلای نزدیک. خب قطعاً خیلی راحت تره. مشکلی برام پیش بیاد 100 نفر جمع میشه کمک میکنه، اصلا قابل مقایسه نیستن. طبیعت این منطقه چه ویژگی خاصی داره؟ آب، هوا، خاک؟ فکر کنم یکی از معدود جاهای ایران باشه که 4 فصله. کاملا 4 فصله. فصل پاییزش پاییز به معنای واقعی، زمستونش سرد و برف و یه زمستون واقعی، و بهارش بی‌نظیره. تابستونش هم خب آنچنان گرم نیست که من هنوز از کولر آبی دارم استفاده میکنم. اگه نگاه کنید کولر آبی 2800 کوچیک هم دارم، جوابگو هم هست تا آخر اصلا مشکلی نداریم. حتی من پمپ آبشو فقط 2-3 ساعت تو روز میزنم. حالا که صدای امروز لرستان را شنیدیم، بیا برگردیم عقب‌تر، خیلی عقب‌تر، به جایی که قرن‌هاست سایه‌اش افتاده روی این شهر. اینجا طبقه اول قلعه فلک الافلاکه، جایی که سنگ‌ها هنوز یادشونه پایه‌چی کسانی از اینجا رد شده. قلعه‌ای که روی بلندترین نقطه شهر ساخته شده، نه فقط برای دیدبانی بلکه برای سلطه. اینجا همه چیز حساب شده است، از معماری تا جای استقرار سربازها. اما چیزی که هنوز مونده حس شکوه و عظمتشه. دیوارها هنوز ایستادند، سقف هنوز داره سنگینی قرنها را تحمل میکنه. اینجا ورودی یکی از مهمترین دژهای نظامی ایران زمین در دوران ساسانی است. قلعه فلک الافلاک بر بلندای تپه استراتژیک از جایی مراقبت می‌کرد که گذرگاه اقوام، لشکرها و کاروانها بود.
این درگاه زمانی دروازه ورود به قدرت بود. وقتی والیان لرستان از اینجا حکم میرانند و قلعه قلب تپنده حکومت منطقه بود. کاش میشد بدونیم چند نگاه نگران از این درگذشت، چند صدای چکمه روی این سنگ ها پیچید و چند نامه سری از این در وارد شد. مراسم سوگواری در لرستان بسیار با شکوه برگزار می شده است. در این صحنه گوشه هایی از مراسم سوگواری سنتی در لرستان به نمایش گذاشته شده است. زنان شیونگر که صورت خود را می خراشیدند در صف ایستادند تا از زنانی که برای ابراز همدردی با آنها می پیوندند استقبال کنند. زنان لر در مرگ عزیزان و خویشاوندانشان گیسوان خود را می بریدند. هرگاه کسی می مرده است، همسایگان و آشنایان به عنوان همدردی با بازماندگان کارهای روزمره خود را تعطیل می کردند. آنان گاو جفتهای خود را به صحنه سوگواری آورده بوق و خویش را وارونه بر گردن گاوهای خود می بستند. کارگاهی جهت پخت و پز برپا می کردند تا از میهمانانی که در سوگواری شرکت کردند پذیرایی نمایند. مردانی به عنوان همدردی تکه هایی از سیاه‌چادر را حمایل کرده و یا به گردن خود می آویختند. آنها بر شانه هایشان گل می مالیدند. صاحبان عزا با احترام گلها را از شانه های آنها پاک می کردند. یکی از پرشورترین مراسم در میان لرها عروسی است. شکلگیری عروسی در لرستان مفصل است و مراحل مختلفی دارد. در این سالن گوشه هایی از صحنه های یک عروسی در لرستان مستندسازی شده است. عروسی سوار بر اسب با همراهانی که او را از خانه پدر آوردند به خانه داماد میبرند. چوپان جوانی بر اساس باوری مرسوم قوچی را به میمنت و تبرک و آرزوی فرزند پسر برای عروس بر سر راه او قرار میدهد. همراهان عروس هدیه‌ای و با مشتی نقل و شیرینی به چوپان میدهند. نوای شاد و شورانگیز ساز دهل زنان و مردان را به گرد خود فرا میخواند تا با رقص خوشحالی خود را به خاطر پیوند زندگی بین عروس و داماد به نمایش بگذارند. حجله سنتی به نام چیتجا برپا می شود و تزیین می گردد تا عروس و داماد در آن قرار گیرند. کارگاهی برای پخت و پز برپا می شود تا برای پذیرایی از میهمانان غذا مهیا شود. مجلسی برای میهمانان برقرار شده تا بعد از صرف غذا و توزیع بسته‌های نقل و شیرینی کمک‌های نقدی خود را به داماد هدیه بدهند. حقیقتاً که خرم‌آباد واقعاً خرم‌آباده. یعنی سر تا سر این خیابونای خرم‌آباد همه پر از درخت‌های چنار. ببین اینا درخت‌ها چنار هستن پشت سر من. یعنی به کلی کل خیابونای خرم‌آباد تشکیل شده از درخت‌های چنار و درختان سرسبز زیبا. اینجا دریاچه کیوه، یه گوشه آرام از دل خرم‌آباد. آب زلال مثل آینه‌ای که آسمون و کوها را تو خودش نگه می‌داره. دریاچه کیو، نگین فیروزه‌ای خرم‌آباد، یکی از معدود دریاچه‌های طبیعی درون شهری ایران است که در شمال غربی این شهر واقع شده است. این دریاچه با مساحتی حدود 7 هکتار و عمقی بین 3 تا 7 متر زیستگاهی مناسب برای جانوران آبزی و پرندگان بومی و مهاجر فراهم کرده است. دریاچه کیو نه تنها به عنوان یک جاذبه طبیعی بلکه به عنوان بخشی از هویت فرهنگی و تاریخ خرم‌آباد شناخته می شود. این دریاچه با چشماندازهای طبیعی، امکانات تفریحی و وجود شهربازی را در اطراف آن به یکی از تفرجگاه‌های محبوب و خوش آب و هوای خرم‌آباد تبدیل کرده است.
خونه تو هست، این خودت کاشتی یا پدرت کاشت؟ خب نه، من خودم کاشتم، من و برادرم کاشتیم سال 76، بهار 77 بود. چرا نسبت به باغ‌های همسایه‌ها شما سیم کشی نکردید؟ از ورود گردشگران یا مسافری چیزی ممانعت نکردید؟ اون سیم نذاشتید جلو باغ که کسی نیاد؟ هنوز تو این چند سالی که باغ زدیم یک بار به مگه مسافری که واقعا اذیت کرده باشه نگفتیم نه یا تو باغ یا آقا برو بیرون. بیشتر محصولش هم مال مسافر است. حالا کسایی که اومدن خیلی اومدن شاید کسایی ببینن منو و بشناسن قطعا میدونن. کسایی بودن که حالا الان آزادراه اوبر افتاده کمتر میان که 10 سال 15 سال اومدن و یه جوری بود دیگه میشناختیم، مثل رفیق بودیم با هم. خب اونم به اندازه خودشون برمی‌دارن. من دیدم از مسیر خرم‌آباد که حرکت کردم تا اینجا حدود 50 کیلومتر اومدم، هر جایی نگاه کردم باغ‌های لب جاده کلاً فنس زده بودن و نمیشد که وارد باغ شد. اومدیم این باغ رو دیدیم فنسی، سیمی، محافظی چیزی نداره. خب دیگه ما نرفتیم داخل باغ، اومدیم داخل و بعد دم در زدیم و از شما اجازه گرفتیم تا بنشینیم تو باغ. خوش اومدید. حالا لذت بردیم هم از برخوردتون خواهش می‌کنم. و مهمان نوازیتون و خواهش می‌کنم. برخورد انسان دوستان. ببین من اگه برخورد بدی با یه گردشگر، یه مسافر، حالا ترک باشه، عرب باشه، هر جا باشه به جز لر داشته باشم، به پای قوم لر می‌نویسمش. بله. و اگه خوبی داشته باشم همینطوری. من نوعی میگم، حالا من اون مکانیکی سر جاده، مغازه‌دار سر جاده، هر کی، وقتی با کسی برخورد میکنیم اینو باید بدونیم که معرف یک قومیم، یک قوم گذشته از خانواده، شخص، شهر، معرف یک قومیم. و وقتی میگیم ما لر مهمان نوازه، مهمان اون نیست که فقط بیاد تو خونت، همونی هم که میاد اینجا رد میشه مهمان منه، فرقی نداره. ماشینش خراب شد، اتفاقی براش افتاد، خسته بود، اصلا خوشش اومد خواست از این میوه درخت بخوره، خوب بخوره، چی میشه؟ فکر کن روز خوبه 5 تا ماشین بیاد تو باغ بشینه که همه که نمیان، ارت نمیشه. همیشه اینجوری سرسبز بود تا اواخر خرداد سبز بود اینجا. امسال بارندگی نداشتیم. مهندس دقیق این منطقه‌تون رو معرفی کن جلو دوربین که گردشگری چیزی فیلمو دید بیاد این سمت لذت ببره. منطقه هررو بین شهر خرم‌آباد و بروجرد و درود، این جاده به یه دوراهی میرسه 20 کیلومتر بالاتر که یکیش میره درود، یکی بروجرد. دوستانی که از تهران و از بروجرد رد میشن باید از جاده قدیم بیان طرف هررو، چون اگه از آزادراه برن نزدیک خرم‌آباد منطقه تجره در میان و اینجا رو نمیبینن. از جاده قدیم بیان تشریف بیارن منطقه ما. فروردین، اردیبهشت و خرداد بسیار زیبا و دلنشینی داره. هر جا هم برن مردم این منطقه مردم مهمان نواز، خوش برخوردی هم کلا. خب هست، همه جا هست آدمایی که ناجورن، ولی اینجا کمتر داره. حتی اگه ما خودمون با هم اختلاف داشته باشیم با مهمان اختلاف نداریم. حتی اگه مهمان من باشه و مهمان من بره در خونه کسی که با ما اهل دشمنی هم نیستیم، ما هم مشکل داریم، بدون مهمان من هم ازش پذیرایی میکنه. من داره اینجوری کلا با مهمان، حالا قدیم میگفتن قریب پرست، من این کلمه رو قبول ندارم و بیشتر میگم مهمان نواز. مردمان مهمان نوازی هستن. اینجا ما صد ایوشان رو داریم بالاتر که خیلی با صفاست. همین رودخانه که اینجا رد میشه بره تا چغلوندی و پایینتر، خب اطرافش مناظر خیلی زیبایی داره. عرض به خدمت شما کوههای خیلی بکر و خوبی داره اینجا. کسانی که اهل کوهنوردی هستن، اهل گیاهان کوهی و گیاهان دارویی کوه، خیلی اصلا سرشار از گیاهای داروییه کوههای اطراف ما و خیلی زیباست.
و اردیبهشت واقعا وقتی میری خوش اصلا دوست نداری بیای پایین از این کوه ها. اینقدر سرسبز، اینقدر هوای، چون اینجا تمیز هم هست. حالا کارخونه نیست، خب یه لطفش هم اینه که هوا تمیزه، اینش خوبه. بله ولی خب صحبت از غریب پرستی کردی، مهمان نوازی. آره غریب پرستی مثلا افرادی از استانهای دیگه یا شهرهای دیگه میان سمت شما، بهش میگید غریبه است. بله. بعد اون غریبه رو با تمام کمال ازش پذیرایی میکنید. بله و بله. مهمان نوازی میکنید. بله. به شرطی که خب دیگه کسی که عمری ازش گذشته و تجربه، الان خب اکثر مردم یه جورایی به لحاظ ضریب هوشی اینا خیلی خب حالا با توجه به چیه مجازی اینا شناختشون بیشتر شده نسبت به مردم. من کسی مشکل داشته باشه، حالا کسی بفهمیم این مشکل داره، آره، ولی در کل ما خودمون بوده کسایی که اومدن اینجا یه هفته 10 روز موندن و بدون که بشناسیم بعضا با هم دوست شدیم دیگه. من رفیق دارم تو سیرجان، جیرفت، خوزستان که دیگه نگم، خیلی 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 رفیق داریم. من خودم اولین بار اومدم تو استان لرستان، از طی 2 روزی که الان تو خرم‌آبادم و روستاهای اطرافم، برخورد شایسته و انسان دوستانه این مردمی که دیدم باعث شده دلگرم بشم به این منطقه. اگر رفتم باز دوباره برگردم بیام سمت استان لرستان. خب این خیلی خوشحال کننده است برای ما که من خیلی خوشحال شدم از برخورد انسان دوستانه مردم لرستان. منم از این حرف خوشحال شدم خیلی و دلنشین این حرف. خب این که خب من میشینن میگن مثلا ترک اینجور، عرب اونجور، کرد اینجور، لور اینجور. ما همه یکی هستیم. شما لوری، من نپرسیدم، حتی نپرسیدم شما کدوم شهر تشریف آوردید. باغملکیم، خوزستان. بله باغملک. بله همه ببین، خب شما لور من لور لهجه‌مون فرق میکنه. بر حسب اون منطقه جغرافیایی که افتادیم لهجه‌مون و یه اختلافات فرهنگی خیلی جزئی داریم، وگرنه همه یکی هستیم. همون اصلا ایرانی هستیم. این مهمه که ایرانی هستیم. شاید شما مگه اینجا بودی به زبان ما حرف می‌زدی. بله. فرق ما اینه که گویشمون فرق میکنه با هم، وگرنه همه یکی هستیم. حالا اون اختلافات که حالا بیشتر جنبه طنز داره که نمیدونم لور اینجوریه فلان اونجوریه، نه 5 تا انگشت دست هم مثل هم نیست. ولی در کل قوم لور اگه بخوایم تمام صفاتشو بذاریم بنویسیم، اولین چیزی که به ذهن هر کسی میاد مهمان نوازیشه. به هر کس بگی در مورد لور بنویس، مینویسه مهمان نوازی اول، قطعا اینو مینویسه، بعد چیزای دیگه و میاد برای مسائل دیگه. برای آخرین سالمون و جمله پایانی، آخرین حرف در رابطه با منطقه لرستان، خرم‌آباد و هرود. بله هر خورشیده و رو که همون رودخانه هست. بله هر رو. بله چی هست؟ خلاصه برام بگید دیگه. تمام. لرستان همین که گفتیم اگه بخوان تشریف بیارن مردم بسیار مهمان نوازن و قطعاً برمیگردن و قطعاً دوست میشن با هر کدوم از اهالی لرستان، چه بروجه، چه خرم‌آباد، چه هر جای دیگه برخورد داشته باشن، قطعاً باش دوست میشن و باش رفت و آمد خواهند داشت و قطعاً به خرم‌آباد و لرستان برمیگردن و بارها و بارها برمیگردن. همینو میگم در موردش. و همه چیزی به جاست. اینجا 4 فصله، هر فصلی به زیبایی خاص خودش میبینید. پاییز بیایید لذت ببرید از پاییزش، زمستون از برفش لذت ببرید، تابستون از میوه هاش. انواع میوه اینجا هست، انواع میوه هست. همین تو حیات کوچیک ما گیلاس هست، سیب هست، گردو هست، زردآلو هست، آلبالو هست. همین حیات کوچیک ما. و بیرونش خب دیگه همین بهارش که دیگه بهاره، بهشته. خیلی خوشحال. بله اردیبهشتش بهشته. بله در خدمتتون هستم. خب
اگر این مستند را دوست داشتید خوشحال میشم با سابسکرایب کردن کانال ما از ما حمایت کنید. این فقط یک همراهی ساده نیست، بلکه دلگرمی بزرگی است برای ادامه راه. اگه به نظرتون این تصاویر و صداها ارزش دیده شدن دارن، لطفاً مستند را برای دوستانتون هم بفرستید. و اگر شما هم از منطقه بکر، از یک روستا یا زندگی مردمی اصیل خبر دارید که باید روایت بشه، حتما برای ما بنویسید. شاید مقصد بعدی دوربین ما سرزمین شما باشه. زمان ما به فرجام رسید، به پایان آمد این دفتر حکایت، همچنان باقی به 100 دفتر نشاید گفت. حسب حال مشتاقی تا مستند بعدی. بدرود.